یکی گوید از ختلانم تو را چی، دیگر من از بدخشانم تو را چی. دریغا نیست مردی که بگوید من انسانم تو را چی. این شعری روان بیشک هر شخص را یاد لایق میبرد، زیرا لایق شیرالی همچون یک رود پرتغیانی کوهی از بلندی قله ها به پهنای شعر تاجیک آمد. این رود سرشار معنویات به تدریج گسترده و وسیع‌تر گردید و با شعر تاریخش نه تنها کشوری کوچکش بلکه دنیای بیکران همزبانان را شاداب نمود. کارنامه ادبی لایق شیرالی از استعداد فطری‌اش سرچشمه گرفته با پیوند مجراهای عظیم آموزش، ذوق بلند، زحمت پسندی، ناقانعی از خویش به روح بزرگ شعر تاجیک مبدل گردید. اشعار شیوا، ترجمه های دلپسند، مقاله های جالب، مصاحبه های خوندنی و آموختنی که در این عمر کوتاه از خویش به یادگار گذاشت، افاده روشن استعداد بزرگ، زحمت قرینی بی‌نظیر، مسئولیت بی همتا و همت بلند انسانی و شاعری اویند. از اینجاست که همه ساله سنه 20 می در جمهوری تاجیکستان روز لایق شیرالی تجلیل می گردد و امروز یک روز خاص و یک روز مقدس برای کشور تاجیک است. بخشیده به این سنه فرح بخش چاره‌بینی با شکوه در شهر پنجکند دایر گردید. پیش از آغاز چاره‌بینی در نزد پیکره شاعر گلچنبرها گذاشته شد. واقعاً بیان عشق مشخص زمینی، لاقیدی و بی‌تکلفی عاشقانه، افاده عمیق و دقیق حالت قهرمانی و دلجوی و دلداده، صمیمیت گفتار باعث گشته است که اشعار لایق همان سخن دل و ورد زبان هزاران همسالان و همبالان شاعر بگردد و به نامه‌های پرمحبت عاشقان و صادقان تبدیل بیابد. اسکر حکیم در این مورد بسیار زیبا میگوید: لایق شیرالی عاشق‌ترین شاعر و شاعرترین عاشق بود و هست. همدیاران عزیز، چاره‌بینی فرهنگی بخشیده به 83 سالگی ولادت شاعر خلقی تاجیکستان لایق شیرالی حسن آغاز می گردد. با کمال احترام سخن به معاون رئیس شهر پنجکند محترم پروینه نقیبی. حاضرین گرامی، شاعر شیرین سخن و توانا، وطندوست و دردآشنا، سخنور بی همتا لایق شیرالی با شعر ناب و میراث ادبی پرخناوت خود از آوان جوانی در قلب مردم سرزمین معرفت دوست و ادب پرور خود مقام خاصی را اشغال نموده معروف و محبوب گردیده بود. با وجودی در بین مردم چون شاعر و سخنور ممتاز مقام و مرتبه والا پیدا نمودند و چون شاعر دوست داشته خلق نام برآوردند، انسان زمینی و فروتن، خاکسار و پرتحمل بود. لایق شیرالی منتظم ادبیات بوی و رنگین فارس و تاجیک و آثار ادیبان معروف عالم را می‌آموخت. مهارت شاعری خویش را تکمیل می‌داد. اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان برحق قید نمودند که خدمت‌های پرارزش شادروان لایق شیرالی را در تلقین شجاعت ادبی، روح ملی و وطن دوستی، ستایش مادر و زبان مادری، احیای بسیار سنت‌های شعر عالمگیر ما
با سپاس و احترام خاصه باید یادآور شویم. برای ما مردم پنجکنت باستانی عنعنه خوب شده است که هر سال در همین ایام زیبای بهار از بزرگی و محبوبیت شاعر خلقی تاجیکستان استاد لایق شیرالی با افتخار و قدرشناسی سخن گوییم و به مقام این سخنوری بی‌نظیر احسان خوانیم. خیلی گواراست که در چاره‌بینی‌های ادبی و فرهنگی که به افتخار تجلیل جشن شاعر خلقی تاجیکستان برنده جایزه دولتی تاجیکستان به نام ابی عبدالله رودکی و جایزه بین الخلقی نیلوفر استاد لایق شیرالی دایر می شود، اهل قلم، ادیبان و شاعران، روزنامه‌نگاران، استادان مؤسسه‌های تعلیمی، دانشجویان و خوانندگان و دوستداران شعر جاویدانه شاعر گرد آمدند که به این محفل تراوت و جذابیت عطا می نمایند. ما باید برای نسل‌های امروزه و آیندگان تلقین نماییم که استاد لایق شیرالی پس از 1000 سالی در گذشت همدیار بزرگ خود سردفتر نظم عالمگیر تاجیک و فارس استاد ابی عبدالله رودکی پای بر عالم هستی نهاده دوام دهنده کار قهرمانان تاجیکستان صدرالدین عینی و میرزا ترسونزاده گردید. لایق شیرالی از جمله شاعرانی بود که افکار ادبی و تاریخ خلق خود را خوب از خود کرده بود و نسبت به شعر و شاعری عقیده مخصوص داشت. برای استاد لایق چون فرزند صادق ملت شاعری اصلا وطنداری بود. برای او هر یک وجب مرز این دیار، هر گل و گیاه، هر خار و خسی تاجیکستانی عزیز بود. از همین جاست که مست اندر مغز استاد لایق را وصف انسانی کامل، احترام مادر، وطن، تکمیل و تقویت خودشناسی و خودآگاهی، راه و طریقه های تربیه اخلاقی جامعه تشکیل می دهد. تمام ایجادیات این شاعر تکرار نمونه عالی وطنداری و وطندوستی است. امروز همه اشعار لایق را می خوانند. در جمع‌آمد و کنفرانس ها، نشست های ادبی از او با افتخار یاد می کنند. با دست دعای مادر وصف مادران را می کند و خوشی های روزگار خیش را با ترنم شب بخیر به انتها می رساند. این سنه مبارک را به همه شما همدیاران عزیز از نام مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکنت صمیمانه تبریک و مبارکباد میگویم و اطمینان کامل دارم که جوانان و نورسان ما از اشعار والای لایق زنده یاد درس وطنداری، مهنندوستی، انسان پروری، احترام مادر، بزرگترین و مقدسترین عالیه زندگی را می‌آموزند. جشن مبارک باشد، سلامت و سربلند باشد. سخن به رئیس بخش پنجکنتی اتفاق نویسندگان تاجیکستان به استاد اسماعیل ظریفی. مرحمت. ابتدای من دهی خردی مزار، انتهای من جهان بیکنار. اولا این سنه مبارک را از نام بخش پنجکنتی اتفاق نویسندگان به همگان مبارکباد میگویم. استاد لایق شخصیتی هستند که بعد از رودکی ملت ما را در جهان معرفی کردند. استاد لایق بزرگترین شاعری هستند که امروز از کودکی خردسال تا پیر 70 ساله اشعار آن کس را میخواند. در محفل اگر سخن از شعر رود البته از شعر استاد لایق شیرالی می رود. یک مخمس بر یک غزل استاد لایق. رفتی و در سینه ام داغ تمنای تو ماند، رفتی و در سینه ام داغ تمنای تو ماند، رفتی و در گوش من حرفی دلارای تو ماند، رفتی و بازار من به حسن سودای تو ماند، رفتی و در خاطر من چشم شعلای تو ماند، رفتی و در کنج خالی دلم جای تو ماند،
همراهت از دیده من نور هر محفل گذشت. بی خبر ماندم ز تو انسان صاحب دل گذشت. آه و صد افسوس از بر گوهر قابل گذشت. از راه تقدیر تو امید من غافل گذشت. در راه تقدیر من نقش علمهای تو ماند. آهوی زیبای من یک بار از این صحرا گریخت. رشته اندیشه من ناگهان از هم گسیخت. خاک من را چرخ در غربال ظلم خویش بیخت. نقدهای زندگی یک یک چو آب از کف بریخت. نسه ها چون وعده های وصل فردای تو ماند. بر تن آزرده من گویا جوشن بودی. با فروغ روی زیبا رشک هر گلشن بودی. وقت سردی بر دفاع جان من گلخن بودی. از سراپای تو گل میریخت تا با من بودی. آن همه گل از سری من از سراپای تو ماند. من ندانم چون کشم این درد و اندوهی فزون. قامتم بشکست از تیر قضا چون حرف نون. میرساند تا به قعر خاکم این بار جنون. هر خطی تو سرنوشته بود وقتی و کنون. در جبینم خط چین از خط زیبخانه‌های تو ماند. گفته بودم میرسی بر ملک ارمان بیشکست. تو همایی و نایی هیچگاه بر خاک پس. تیر جانسوزی فلک زنجیر هستیم کس است. هر تمنایی که در دل داشتم آمد به دست. داغ ناسورم به دل تنها تمنای تو ماند. هر حروفی در زبانت بود با یاران پسند. در میان دوستان بودی شریف و ارجمند. بر وجودت از دو سه نااهل آمد این گزند. رفتی و در دفترم چون مصرعی پست و بلند. طالع پستی من و آن قدی بالای تو ماند. عید مبارک همجاران عزیز. سخنی نوبتی به فرزند استاد دلاوری لایق. مرحمت. همجاران عزیز، باری دیگر شما را در این درگاه خیر مقدم میگم. محض تشریف شمایان دوستان عزیز، این محبت بیانگری محبت شما از اشعار استاد. در اول میخواستم از مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر، از معاونت محترم رئیس شهر پروین نقیبی سال تشکر کنم که زیرا که همه ساله در پایه مجسمه در جشن استاد پیوسته اشتراک میکنند و پیامی رئیس شهر را به ما ارائه مینمایند. و در تمام سراسر جمهور و بیرون از این هم حتی در این روزها جشنواره شعر هست. جشنواره یک استاد نیست بلکه یک ادب امروزی فارس تاجیکی ما هم هست. و پیام ایشان را تمام تاجیکان برون مرزی و حتی برون از برون مرزی هم به شما میرسانم، زیرا که پیامک های تبریکی ایشان به ما میرسد و باعث افتخار هم هست و باعث خرسندی هم هست. و چی خوب و پسندیده که امروزها ما در صف ما ادیبان جوانانی که بیشتر به ادبیات به علم رغبت دارند، توجه دارند میبینیم و صف ایشان سال از سال زیادتر میگردد. و اینچنین با بخش پنجکینتی اتحاد نویسندگان تاجیکستان با استاد اسماعیل ظریفی اینچنین اظهار تشکر میکنیم، زیرا مکتب ادبی استاد لایق امروز زنده است محض با کوشش و غیرت این استادان سخن. و در آخر به همه در اینجا که از برنامه فرهنگی هست به هنرمندان شهر، به شعبه فرهنگی شهر و اینچنین به اون طالبانی که امروز شعر میخوانند آمادگی گرفتند و این یک گویم که یک درصدی اون خوانندگانی هستند که میخوان اینجا شعر گویند. و بار دیگر به همه شمایان، به استادانی که امروز شاگردانشان را آماده کردند، به همه اهل ادب، اهل فرهنگ اظهار تشکر اهل بیت استاد را میرسانم. تشکر. پس از سخنرانی ها و یاد از لایق شیرعلی، چاره‌بینی و نموده بخش فرهنگ مقامات اجرایی و حاکمیت دولتی شهر خاطر حاضرین را بالیده نمود. یاران همه جا
ولی وطن در یک جاست. هر سنگ وطن مثال هیکل زیباست. عالم همه جا عزیز لیکن بر ما در یک تاست. تاجیکستان یک تاست. درود خوش، درود بر انجمن، درود از خاک زرخیز وطن، درود از آب پاک سرزمین، درود همدیاران عزیز، درود دوستداران اشعار ناب شاعر زنده‌یاد استاد لایق شیرعلی. یکایک شما را به 83مین سالگرد روز بزرگداشت استاد لایق شیرعلی صمیمانه خوش آمدید میگوییم. تشنه دریای شعر لایقیم، ما به حسن زندگانی عاشقیم. سوخت زادیم از تبار آفتاب، در رفاقت استوار و صادقیم. اینک برنامه ادبی موسیقی را بخشیده به 83مین سالگرد روز بزرگداشت استاد لایق شیرعلی منظور شما میگردانیم.
جوانی عشق جوانی عشق جوانی عشق جوانی چون شرر میسوزدم جان و جگر عشق جوانی چون شرر میسوزدم جان و جگر از سینه پر آتشم جز غم نمیگیرد خبر از سینه پر آتشم جز غم نمیگیرد خبر عشق صفایی عالمه یار بخایی عالمه عشق صفایی عالمه یار بخایی عالمه آه از دلی گمراه من دارد برای عالمه دارد برای عالمه دارد برای عالمه عشق چه صبحی روشنه یار سزاواری منه عشق چه صبحی روشنه یار سزاواری منه اما با کوی مرا یک راهنما یک راه زنه یک راهنما یک راه زنه یک راهنما یک راه زنه عشق جوانی عشق جوانی چون شرر میسوزدم جان و جگر عشق جوانی چون شرر میسوزدم جان و جگر از سینه پر آتشم جز غم نمیگیرد خبر از سینه پر آتشم جز غم نمیگیرد خبر عشق جوانی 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 یک جوان میخواست شهرت یا بدن در بین خلق نام خود را زنده گرداند به عالم جاویدان فکر کرد و عاقبت یک چاره پیدا نمود کند نامش را به سنگ و زان شد شادمان گفتمش آن سنگ را سیلاب اگر از جا برد سازدان را در یگان جای زی چشم کسنیهان یا کفت آن سنگ از گرما و از سرمای سخت نام تو گم می شود به شبهه از سنگ برمیان زمین داری زمان داری تو امروز جهانی در جهان داری تو امروز سرودی دل به کنج دل نهان نیست چو پرواز عقابان بی نشان نیست صد جان و دل فدایی یک مدعای مادر فتح و کشایش آرد دستی دعای مادر بشنید گر صدایم دنیای تخت گشان انگیزه است شاید از الله های مادر گر شعرک سرودم از بود و از نبودم در تنتم سرشته سوز و نوای مادر آغاز آفرینیش در رحم اوست زین رو صد داستان برآید از یک هجای مادر مرا جستی ولی پیدا نکردی به بازار آمدی سودا نکردی شنیدی قصه غرقیدگان را گذار بر لب دریا نکردی در سری راه هست گرد
مادری غم کشته من. شیر درد و آه جانم بیت خون آغشته من. بگذرند از پهلوی تو مردمان، گاه بالا گاه پایان، گه سواره گه پیاده، با تکاپوی زیاده. آن یکی آمین کند سوی مزارت، مادرش گفتی که باشد هم جوارت. دیگر پروای صد محشر ندارد، گویا مادر ندارد. سینا رسید بر سرم دردم دوا نشد، بر کامی گر رفتم و کامم روا نشد. با بینوا نوا شدم تا ببخشم نوا، روزی که من نوا شدم یک هم نوا نشد. بنیاد آسیاب اگر باشد آس و آب، گردان ز آبی چشم من یک آسیاب نشد. اگر 100 سال هم جایی مرا دیگر نمی یابی، شب و روزان خدا گویی مرا دیگر نمی یابی. با پای من چو پاینداز مخمل، هر سحرگاهی بستان سبزه هم روی مرا دیگر نمی یابی. در آن ساعت که دلگیرم کجای مادری پیرم، بیابین مای تدبیرم که در گرداب تقدیرم. سرم خواهد نوازش های دستانی تو را امروز، دلم خواهد نگاهی گرمی چشمانی تو را امروز. دلم خواهد دعایت را، دو دستت را چو دو بال پرستوها به سوی قبله بکشاده. خدا را از فلک ها بر زمین خوانده، گسیلم کرده ای بر راههای دور. سپس از پشت من گریسته ای در خود فرو مانده. چی میپرسی تو از من بیشتر میدانی دنیا را و قسمت را؟ تو از من بیشتر میدانی صبح و شام دولت را؟ ولی من هر قدر حکمت آموختم، کتبی کهنه و نو را چو بالین زیر سر ماندم. فزون از تو جهان و زندگانی را ندانستم، کشش‌های زمین و آسمانی را ندانستم. یاران همه جا ولی وطن در یک جا، هر سنگ وطن مثال هیکل زیباست. عالم همه جا ولی عزیز لیکن بر من، مادر یکتاست تاجیکستان یکتاست. ما بهر دلشناسان شعر و ترانه هستیم، بهر نواشناسان چنگ و چغانه هستیم. گویند شاعر خوب فرزند دور خویش است، بهر زمان شناسان ما خود زمانه هستیم. از ماست سربلندی، از ماست نیست پستی، گه آسمانه هستیم گه آستانه هستیم. مادرم میگفتا این وقت خواب کو البته با بهل اراز. آن همه کاری که نیت میکنی سر بکن با قوه بازو اراز. نان را اول به دستی راش گیر، پیش اول آستینی راش را. اگر ببندی دستی راسته، دستی چپ نخواهی دارد نبکا. خورد بودم بیخبر بودم هنوز، فرق بین دست چپ یا راست نیست. خواب کردم سر بودم مدعا در دست چپ یا راست نیست. بعد فهمیدم مرادی مادرم ز نصیحت‌هایش دیگر بوده است. با چین پند و نصیحت‌ها به ما راستی را تربیت می‌موده است.
بشکنم خامی ما پخته ها را بشکنم شیشه ما سنگ خارا بشکنم خامی ما پخته ها را بشکنم آنچنان سنگین مجاز و محکمی کوزه ما سنگ دریا بشکنم آنچنان سنگین مجاز و محکمی کوزه ما سنگ دریا بشکنم آنقدر ساغر شکستیم از علم تا طلسمیم و اما بشکنم آنقدر ساغر شکستیم از علم تا طلسمیم و اما بشکنم صد دل و صد دست و پا بشکستیم تا که صدی راه فردا بشکنم صد دل و صد دست و پا بشکستیم تا که صدی راه فردا بشکنم ما از آن میدان غریبان نیستیم که دل ما به تقاضا بشکنم ما از آن میدان غریبان نیستیم که دل ما به تقاضا بشکنم گردنی گردون بشکنیم پیش از آن که گردنی ما بشکنم گردنی گردون بشکنیم پیش از آن که گردنی ما بشکنم شیشه ما سنگ خارا بشکند خامی ما پخته ها را بشکند شیشه ما سنگ خارا بشکند خامی ما پخته ها را بشکند شیشه ما سنگ خارا بشکند خامی ما پخته ها را بشکنم شیشه ما سنگ خارا بشکنم خامی ما پخته ها را بشکنم خامی ما پخته ها را بشکنم کوزه ما سنگ دریا بشکنم چشم می آیم یک سر چشم ای کوهی با پایین ها از آن بالا منو دریا من از وی شور میگیرم وی از من شیر میگیرم دو پر شوریم و پر غم منو دریا غزل میخواند و من هم فیغان میسازد و من هم دو شاعر دو دلی شیدا منو دریا دو ره سازه
زنو دریا. دارد گر به نیروی وطن. شاعری اصلا وطنداری بود، نه سخن بافی به هر کوی وطن. شاعری آن است که با سبق شعر بی وطن را آورد سوی وطن. از تمام این و آن گم کردگان زیشت روتر نیست در روی جهان. زان که گم کرده زبانی مادری، حرف گوید با تو با چندین زبان. باغ نگر داوری گم کرده است، یا امیدی سروری گم کرده است. زهر بادا شیر مادر بر کسی که زبانی مادری گم کرده است. مادری مشتی پرم، هر نظرم هدیه توست. اثر دارم انگر، آن اثرم هدیه توست. در فضای ابدیت پی پروازی دراست. مادری مشتی پرم، بال و پرم هدیه توست. بانگ جشنی تاجیکان آید همه، غلغل سامانیان آید همه. از بخارا بر دوشنبه شریف بوی جوی مولیان آید همه. ای دوشنبه باز کن آغوش خویش، شاهی سامان مهمان آید همه. مهمان گفتم غلط گفتم ببخش، مهمان نه میزبان آید همه. میر اسماعیل سجودت میبرم، که زمیرم ارغمان آید همه. کاش دانستی که بعد رودکی لایق سرباده خان آید همه. انسان به نظر دل مصفا دارد، در یک دل خود هزار دنیا دارد. تا نیست زبانی او زبانی دل او، هر یک نگاهش 200 معما دارد. جهان ساز و جهان آرای ای زن، ستون گنبد مینای ای زن. نه تنها قلعه دلهای ای زن، که حتی قلعه دنیای ای زن. مادرم میگفت دایم وقتی خواب، خواب کن البته با پهلوی راست. آن همه کاری که نیت میکنی سر بکن با قوه بازوی راست. نان را دایم به دستی راست گیر، پیش اول آستینی راست را. گر ببندی دستی راسته، دستی چپ نه خیر دارد نه بقا. تاجیکستان مظهر من، سرزمینی کم زمین. تو سر و سر کوساری، تو سر و سر سنگزاری. چون که فرزندان تو در راه تاریخ دراز، هر کجا رفتن مشت خاک با خود بردن. چون که فرزندان تو در جستجوی بخت خود، در بیابانهای تفسان دور از تو مردن. هر کجا رفتن مهجور و غریب، از فراقت
جفتی آنها ناله و اندوه شد. جمله در کوی غریبی خواب گشتند. ای دریغ آرزوهاشان در اینجا سنگ بست و که شد. هر کجا رفتند آنان، یا به مکه یا مدینه، یا به غربت یا تجارت، یا گریزه از همه تزوین و کینه. مشتی خاکت را به کیسه یادگاری بردند، تا اگر روزی بمیرند از قضا در غریبی بی کس و بی آشنا. خاک تو باشد نشانی آخرین. به کنج صندلی بنشسته شبها مادر پیرم، تو شاید جامعه دامادی میدوزی به صد نیت، که روز توی دیده در قدیم من بیشکنی ارمان. زبانی به زبانا، تو نشانی به نشانا، تاجی کن تنو توی جان، لایقی علامه در، تاجی کن تنو توی جان، علامه تو صفای زندگانی، تو امیدی پیروانی، تو صفای زندگانی، تو امیدی پیروانی، در هر دو جهانی، لایقی علامه در، زنده در هر دو جهانی، لایقی علامه در.
اومد گفتی لایقی علامه در هرچی بود شما گفتی لایقی علامه در یادی تو باشد سلامت لایقی علامه در لایقی علامه در لایقی علامه در چشمانم دریای دلم ترانه دل را خواندم برخیز بیا که من تو را پزمانم دریای دلم ترانه دل را خواندم برخیز بیا که من تو را پزمانم ای دوست بیا بیشتر دمی میمانم هر یک قدمی تو نور دو چشمانم دستی طلب بچی باشد از درگاه چیزی که تو خواهی من همون میخواهم ای دوست بیا بیشتر دمی میمانم هر یک قدمی تو نوری دو چشمانم دریای دلم ترانه دل را خواندم برخیز بیا که من تو را پزمانم
چشمانم دریای دلم ترانه دل را خواندم برخیز بیا که من تو را پزمانم دریای دلم ترانه دل را خواندم برخیز بیا که من تو را پزمانم ای دوست بیا پیش دمی میمانم هر یک قدمی تو نوری تو چشمانم ما شعله یک آتش شاگرد یک دبستان گلهای رنگ رنگی یک گلشن گلافشان سرچشمه های یک ره از اوج کهساران انگشت های یک دست پرتوانیم هم بخت و هم نصیبه یار و برادرانیم در میانی کهساران سخت جانم زادند در رهی کهسار بهری امتحانم زادند والدین بینشانم چون نشانم زادند در دیاری کم زمینی بیکرانم زادند گرچه می گفتند از قسمت بود فردای من گرچه می گفتند سه بود دنیای من گرچه در گهواره می بستند دست و پای من در زمین بحری تلاشی آسمانم زادند این شبی ترش روی بارانی کلبه مادرم به یاد آمد بوم او می چکد زی بارانها در دلم عالمی بداد آمد در چونین کلبه فقیرانه با دل راست مادرم داراست کودکانش به هر کجا رفتن مانده در کنج خانه تنهاست جوانی و جوانی و جوانی فراز و شیب دنیا را ندانی دلت را خون کنی چون دل شود پیر بیاموزی طریق دلستانی بر مدفن مادرم چو گل بگذارم من موی سفید خیش را بشمارم چون پنجه خورشید سرم بنوازد از پنجه نرم مادرم یاد آرم توی فرزندان خود نادیده رفتی مادرم دانه برچاش را ناچیده رفتی مادرم پیشی نوعروس و دسته مشعل به دست شادمان پیرانه نارقصیده رفتی مادرم تا چشم زده مافتاب آمد و رفت یک روزی حیات مثل خواب آمد و رفت شاگرد به درس استادش گیا به دفتر و خامه و کتاب آمد و رفت وطن سر می شود از گهواره ز شیر پاک و از پستان مادر وطن سر می شود از آن تواره که آن را ساخته دستان مادر من عاشق دریاستم پرشور و پرسوداستم تا نوبت دنیا مراست دنیاستم من لایق نام خودم فرزند ایام خودم با حسن آغازی که بود من حسن انجام خودم از نگاهم شراره خواهد ماند از بساطم ستاره خواهد ماند در کنار زمین اجدادان شعر من پاره پاره خواهد ماند شعر من پاره پاره خواهد ماند از کسی یک خس نمی خواهم از من عمری دوباره خواهد ماند پاره های دل شکسته من شعر من پاره پاره خواهد ماند زمین سخت کوهستان دلی نرمم عطا کرده است درشتم هر که میخوانند خطا اندر خطا کرده است به مثل کوه یک رویم بسانی چشم حق گویم چونین بودم چونین باشم که انسانم خدا کرده است دلم خواهد روم بر کی مادر
وجودم پر شود از بوی مادر. تمام ری عالم را بگشتم، ندیدم ری خوش جز ری مادر. آشنانت چون ادا شد آشنایت نیرود، از نوا چون باز ماندی هم نوایت نیرود. شاهدی رنگی محبت هر نفس از باغ دل، گل نیاری دلبری گلگون قبایت نیرود. عشقای مرده در سینه ام گاه خاموش اسیان میکنه، گه مرا از خویشتن راضی و شاد، گه مرا از خود پشیمان میکنه. گه مرا از خود پشیمان میکنه. گه مرا از خود پشیمان میکنه. اندرونی من چه شورش های دار، اندرونی من چه توفانی بلاست. میگریزم از خطای خود ولی این گریزم باز بدتر از خطاست. عشقای مرده من زنده ام، در دل و در دیده و در خاطرم. عشقای مرده من زنده ام، در ضمیر شعرهای دفترم. در ضمیر شعرهای دفترم. در ضمیر شعرهای دفترم. عشقای مردم با من مدام، هر کجا دست و گریبان می شوم. می برندم گه به زیر دارها، بر سرم گه تیر باران می شوم. بر سرم گه تیر باران می شوم. بر سرم گه تیر باران می شوم. عشقای مرده دعواگرم، هر نفس بر دادگاهم می کشد. عشقای مرده بلواگرم، عاقبت روز مرا هم می کشند. عاقبت روز مرا هم می کشند.
غم و شادی گذشت در تلاشی قسمت و نام و سلام باز یک خورشید ما را تر گفت ماه نو پیدا شد اندر برج شام باز یک خورشید ما را تر گفت ماه نو پیدا شد اندر برج شام شب بخیر هم نشینا شب بخیر شب بخیر هم زمینا شب بخیر شب بخیر هم نشینا شب بخیر شب بخیر هم زمینا شب بخیر باز یک روز گذشت و در لبو صفحه را از کتاب زندگی ای خوشون کس کی در این رد و بدل جوید و یابد حسابی زندگی ای خوشون کس کی در این رد و بدل جوید و یابد حسابی زندگی شب بخیر دوستان شب بخیر شب بخیر هم زمینا شب بخیر شب بخیر دوستان شب بخیر شب بخیر هم زمینا شب بخیر شب بخیر دوستان شب بخیر شب بخیر هم زمینا شب بخیر چشمهای خیره بینی مادرم باز تاریکی و بر یادم رسید چشمهای خیره بینی مادرم دورم از تو کی باشد دست یاد در نفسهای پسینی مادرم دورم از تو کی باشد دست یاد در نفسهای پسینی مادرم شب بخیر مادری جان شب بخیر شب بخیر دوستانم شب بخیر شب بخیر مادری جان شب بخیر شب بخیر هم زمینا شب بخیر شب بخیر مادری جان شب بخیر شب بخیر هم زمینا شب بخیر شب بخیر دوستان شب بخیر شب بخیر مادری جان شب بخیر باز یک روزی غم و شادی گذشت در تلاش قسمت و ناموس و نام باز یک خورشید ما را ترک گفت ماهی نو پیدا شدن در برج شام شب بخیر ای دوستداران شب بخیر
شب بخیر ای همزبانان، شب بخیر. بار دیگر 83مین سالگرد روز بزرگ داشتی استاد شعر، استاد زنده یاد لایق شیرعلی مبارک. برای اشتراکتان تشکر. سلامت و سربلند باشید. نام لایق شیرعلی در سرتاسر تاجیکستان برای خرد و کلان آشنا و عزیز است، زیرا این شاعر ناتکراری ملت تاجیک با هر یک مصرع شعر عاشقانه و عارفانه‌اش محبت خود را در دل هواداران کلام موزون جا کرده است. در کتاب‌های مقدس آمده است که در دنیا 3 چیز از همه قیمت بوده جاویدانی میماند: این باوری، اعتقاد و محبت. اما از این میان محبت یعنی همون عشقی که ما میگوییم و عمر در آرزو و جستجویش هستیم قیمتی بیشتر دارد. البته شاعران طول 100 سالها در وصف عشق شعر گفتند و من بعد نیز خواهند گفت، اما در ایجادیات لایق عشق به گونه دیگر، به شیوه دیگر و با آب و رنگ دیگر جلوه می کند. از این رو است که یاد لایق هیچگاه از خاطر هیچ کس نخواهد رفت. لایق شیرعلی میگوید هرگز نمیرد آن که دلش زنده شد به عشق. ثبت است در جریده عالم دوام ما. واقعا یاد لایق همیشه در قلب همگان جاوید خواهد ماند. بگذار که یاد این وصاف عشق بیزوال بخیر و جایش جنت جاویدان باد. من بعد همه زوال می آیم باز، چون مرغ خجسته فال می آیم باز. گر بعد 1000 سال یادم بکنی، من بعد 1000 سال می آیم باز. من که از این دنیا نیم، در مذهب عشق و جنون، یا در این دنیا بمان یا بر از این دنیا مرا. من برای عشق از مادر به دنیا آمدم، مادری گیتی مکن در عاشق رسوا مرا.